سلام به همگی، خوش اومدین به این ویدیو. امروز قراره 10 تا از بازیایی که حقشون ریمیک بشه و هنوز ریمیک نشده بهتون معرفی کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو حتما کانالایی که داخل لینک زیر هست دنبال کنید. وقتتون رو زیاد نمیگیره، خیلی به ما کمک میکنه. بدون هیچ معطلی بریم سراغ خب بریم شروع کنیم با اولین بازی ویچر نسخه اول و دوم. مطمئنم بیشتر شما ویچر رو با نسخه سوم میشناسید، بازی که انصافا یه RPG فوق‌العاده و کامل بود. شاید نسخه‌های قبلی به اندازه نسخه سوم خیلی خفن نباشن، ولی شروع ماجراجوی گرالت بودن و ارزش اینو دارن که CD پراجکت یه نگاهی بهشون بکنه و ریمیک بشن. که باید ببینید در آینده این اتفاق میفته یا نه. فعلا که CD پراجکت روی بازی جدیدش که جدیدم نیستش، یعنی سایبرپانک داره مانور میده، ببین آیا برمیگرده به ویچر، دنبالی ازش میسازه نه یا نه ریمیکه. بریم سراغ بازی بعدی. بازی شماره دوم، پرنس آف پرشیا شنهای زمان. یوبیسافت چند سال پیش یه تریلر از نسخه ریمیک این بازی نشون داد که یه افتضاح کامل بود و هنوز خبری ازش نیست. این بازی تو سال 2003 عرضه شده و به موفقیتی رسید که حتی یوبیسافت داخل خوابش هم نمیدید. ولی نکته خوبی که اینجا هست در مورد فرانچایز پرنس آف پرشیا اینه که نسخه این جدید پرنس آف پرشیا قرار سال دیگه بیاد، زمستون قرار بیاد و ببینیم آیا این ریبوت داستانی چطوره. ولی همه ما پرنس آف پرشیا رو مطمئناً با پرنس آف پرشیا شنهای زمان میشناسیم که تو دوران خودش ازش یه لایو اکشن ساختن که اون موقع لایو اکشن حتی مود نبود. باید ببینیم اتفاقی میفته همون ریمیکی که قبلا ازش نشون دادن و آپگریدش میکنن یا نه دوباره اصلا کلا دیگه سمتش نمیرن یا دوباره میسازن. باید ببینیم چه اتفاقی میفته. رزیدنت ایول کد ورونیکا. شاید این بازی جهت سری رزیدنت ایول رو به سمت اکشن بودن برده، اما بازی توی دوران خودش ترکون. داستان بازی با پیچیدگی خودش شما رو دیوونه میکرد. کپکام به ریمیک کردن بازیش خیلی معروفه و میتونیم ریمیک ها رو از ریمیک های نسخه دوم و چهارم و نسخه اول ببینیم. یه شایعاتی بود که قرار بود امسال داخل مراسم سامر گیم فست ریمیک این بازی نشون داده بشه که خب طبعا نشون داده نشد، ولی یه شایعاتی هست که میگن کد ورونیکا قرار ریمیک شه و یه شایعات هم هست که میگن نه کلا اصلا فعلا کپکام کپکام سمت ریمیک داره نمیره و قرار نسخه آخر رزیدنت ایول که نهم باشه رو بسازه که باید ببینیم چه اتفاقی میفته. فعلا نمیشد به شایعات باور کرد. بریم سراغ بازی بعدی. بازی شماره 4 فالاوت. این بازی تو سبک RPG جنبازه که داستانش بعد از جنگ جهانی جنگ‌های هسته‌ای بازی تا قبل از اینکه ساخته بشه 3 بار کنسل شد، ولی در آخر بالاخره عرضه شد و تونست تجربه عالی رو به مخاطبا بده. این بازی هم از نظر گرافیک داخل دوران خودش خیلی سطحش پایین بود و بیشتر مردم به خاطر این سمتش نمیرفتن، ولی وقتی بازی عرضه شد فهمیدن چه RPG خیلی خفنی و که هنوزه فالاوت 1 جزء تاپ داخل بازی‌های RPG. و ببینیم آیا ریمیک این بازی ساخته میشه. فعلا که دنبال جدیدی هنوز معرفی نشده. باید ببینیم آیا ریمیک از نسخه اول ساخته میشه یا دنباله. بازی شماره 5 سایلنت هیل اوتا. حتی اسم سایلنت هیل آدمو میترسونه. این بازی توی سال 2004 عرضه شد. این بازی به قدری ترسناک بود که بعد از ساخته شدن قرار بود عرضه نشه، اما با پافشاری تیم سازنده بازی عرضه شد و تبدیل به یکی از ترسناک‌ترین بازی‌های نسل ششم شد. سایلنت هیل که دیگه از اون بازی‌هایی که فراموش شده و کنامی خیلی وقتی که سمتش نمیره. باید ببینیم آیا حداقل دنباله از این بازی عرضه میکنن یا نه. ولی به نظر من اگه سایلنت هیل 4 رو
ریمیک کنن و همون فاز رو داخل قدرت نسل نهم بزنن و بازی با قدرت‌های کنسول‌های نسل نهمی ساخته بشه، یه بازی خیلی ترسناک و خفن میتونن ازش در بیارن. باید ببینیم که چه اتفاقی میفته. بازی شماره 6 هالف لایف، یه بازی شوتر اول شخص که تو سال 2001 عرضه شد و تونست نظرات خوب منتقدات به خودش جذب کنه. این بازی توی دوران خودش کولاک کرد و چند دنباله ازش ساخته شد و امیدواریم که شرکت ولو یه ریمیک از قسمت اول و قسمت دوم بسازه که باید ببینیم اتفاق میفته. خیلی وقت هالف لایف به کار خودش پایان داده. بازی تو دوران خودش ترسناک هم بود، خیلی بازی خفنی بود. باید ببینیم که در آینده چه اتفاقاتی براش میفته و ولو با این آی پی چی کار میکنه. کال آف دیوتی 1 اولین نسخه کال آف دیوتی که یکی از پرفروش‌ترین بازی‌های اول شخص شوتر توی اون زمان بود و هنوز پابرجاست و وقتشه که اکتیویژن بره سراغ ریمیک نسخه اول و تمام خاطرات ما رو زنده کنه. یه کم کم کال آف دیوتی تبدیل شد به بازی‌های سالانه و بازی جالبی ازش عرضه نمی‌شد که تا همین چند وقت پیش که مدرن وارفر 2 رو عرضه کرد و بهتره که به جای اینکه بره دنباله بسازه، بره بازی قبلی خودشون ریمیک کنه، یه ریمیک درست تا تمام خاطرات ما زنده بشه و خیلی بازی خوبی به نظر میشه اگه درست روش کار شه. دیوید میکرای 3 یکی از بهترین بازی‌های سبک هک‌اندستش تمام دوران، بازی که از زمان خودش خیلی جلوتر بود. یه نکته‌ای رو بگم که این بازی نسخه اچ‌دیش در دسترس هستش و میتونید برید بازی کنید و باید دید کپکام دنباله‌ای از دیوید میکرای میسازه که بعد از نسخه پنجم فعلا هیچ دنبالی ازش ساخته نشده و یا نه نسخه سوم رو ریمیک میکنه، چون یکی از بهترین نسخه‌اش به نظر من نسخه سوم بود و حتی این نسخه از نسخه پنجم که همه تحسینش میکنن به نظر من خیلی بهتر بود. باید ببینیم چه اتفاقی واسه فرانچایز دیوید میکرای میفته. بازی شماره 9 بولی، یکی از خاطر انگیزترین بازی‌هایی که بیشتر گیمرها باش خاطره دارن. نزدیک به چند سالی از عرضه این بازی میگذره اما هنوز نه دنباله‌ای برای این بازی ساخته شده نه خبری ریمیک شدن این بازی اومده. باید دید راکستار چیکار میکنه. راکستار که فعلا کم کاره و باید ببینیم آیا بازی بعدی که عرضه میکنه ردد جی تی ای یا ریمیک از جی تی ای یا ریمیک بولیه یا دنباله بولیه. هیچی در مورد راکستار نمیدونیم و بدونیم چه اتفاقی قراره بیفته. بازی شماره آخر، بازی شنمو. احتمال زیاد گیمرهای امروزی بازی شنمو رو نشناسن. این یه بازی اکشن ماجراجویی بود که بعد از عرضه موفقیت زیادی رسید و باید دید شرکت سازنده این بازی که توی نسل ششم عرضه شد و تونست موفقیت خیلی زیادی برسه. درسته بعضی از مراحل بازی با عقل جور در نمی اومدن ولی در کل بازی از سبک فایتینگ جالبی استفاده میکرد و باید دید شرکت سازندش دنبالی برای شنمو میسازه یا نه بازی ریمیک میکنه. باید ببینیم چه اتفاقی میفته. ویدیو امروزمون تموم شد. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک، کامنت، ساب فراموشتون نشه. تمام شبکه‌های اجتماعی داخل لینک پایین هستش، به همه‌شون سر بزنید، وقتتون رو نمیگیره و تا ویدیوهای بعد خداحافظ. دمتون گرم که تا اینجا بود.